اسنود سالت کوین، تیک تاکری با بیش از 1.6 میلیون فالوور. اون به خاطر انجام کاسپلی و رفتار بی‌پروا و خطرسازش مشهور بود. رفتارهای خطرناکی که در نهایت جان یک جوان آینده‌دار رو گرفت. داستان امروز ما در هیوستون تگزاس اتفاق میفته. هیوستون یکی از شهرهای پیشرفته در علم و اطلاعات و اطلاعات هوافضا شناخته میشه. آب و هوای هیوستون گرم، سیر و مرطوبه که میتونه توی تابستان باعث هوای بسیار داغ رو داشته باشین و طوفان‌های استوایی. در غیر این صورت هوای معمولی خوبی داره و حدود 300 تا پارک تو این شهر وجود. در حومه غربی هیوستون دختری به اسم هلن زندگی میکرد که در ژوئیه 2002 از پدرش فیلیپ و مادرش سوزان متولد شد. پدر و مادر او هر دو ژنتیک دانانی بودند که در دانشگاه پالیور در همون نزدیکی تدریس میکردند. هلن کودکی پر از محبتی داشت و به سرگرمی‌هایی مثل تئاتر، شنا، کمپ، موسیقی و رباتیک علاقه داشت. او کودکی کنجکاو بود و دوست داشت هر چیزی که یاد میگیره رو به چالش بکشه. خانواده اون بسیار به سفر علاقه داشتن. اون در کودکی به ژاپن، کرواسی و نروژ سفر کرده بود و توی همین سفر و علاقه خاصی به فرهنگ ژاپنی پیدا کرده بود. اون کودکی روشن و پرثمری داشت تا اینکه در 11 سالگی وقتی وارد مدرسه راهنمایی شد مشکلاتش آغاز شد. اون کودکی مهربان و دلسوز بود و انتظار نداشت بقیه هم جور دیگه‌ای باهاش رفتار کنن. اما اون با قلدری همکلاسیاش طرف شد. همچنین بیماری به اسم میوسوفوبیا داشت. میوسوفوبیا بیماریه که آدم از یک سری صداها، مخصوصا صداهای بلند که از طرف بقیه ایجاد میشه، میترسه، احساس خشم میکنه و اینجور چیزا. با ورود به نوجوانی هلن خودش رو همجنسگرا و غیر دوگانه شناسایی میکرد و به دیگران معرفی میشد. با اینکه اینا چیزای منفی نیستن ولی بقیه اینا رو منفی میدیدن و هلن پس از ورود به یک رابطه همجنس بیشتر مورد قلدری قرار میگرفت. در کلاس 8 دوستش بلی اونو به یک همایش کاسپلی دعوت کرد. کاسپلی نمایشیه که مردم با پوشیدن لباسهای شخصیتی نمایشی، انیمه و بازی‌ها و فیلم‌ها و اینا رو میپوشن و یک برنامه اجرا میکنن. هلن خیلی این نمایش براش جالب بود. توی دنیایی که هلن با درد و غم شدیدی مواجه بود، میتونست برای مدتی از اونجا فاصله بگیره و در این نمایش غرق بشه. جامعه کاسپلی جامعه بسیار بزرگیه و ارزشی بیش از 5 میلیارد دلار در سراسر دنیا داره. گردهمایی فروشگاه، وبسایت و حتی مناطقی توی توکیو مخصوص کاسپلیرها وجود داره. این کشف تاثیر بزرگی توی زندگی هلن گذاشته و توی تیک تاک حدود 120,000 فالوور داشت. توی پایه دهم هلن با اسنو که البته اسم اصلی اون مری آن الیور اسنو بود آشنا شد. اون معمولا اسم خودش رو به اسنود سالت کوین یا یاندرفیک یا اسمای معمولی مشخص میکرد و معرفی میکرد. یاندر در اصطلاح ژاپنی به کسی گفته میشه که در ابتدا مهربونه ولی کم کم خشونت‌آمیز، مالکیت طلب و اینجور چیزا میشه. اسنا هم خودش رو غیر دوگانه معرفی میکرد و متولد 1998 هیوستون بود. اسنا در جامعه کاسپلی بسیار موفق و معروف بود تا جایی که حدود 1.6 میلیون فالوور توی تیک تاک، 60,000 نفر توی اینستاگرام و 15,000 نفر هم توی یوتیوب داشت. البته اسنا حواشی و جنجال‌های بسیار زشتی هم به همراه داشت. او به خاطر پوشیدن لباس‌های شخصیت‌های زیر سن قانونی و فروش عکس‌های برهنه به طرفدارانی که پول هنگفتی پرداخت می‌کردند مشهور. یکی از جنجالی‌ترین اتفاقاتی که در مورد اسنا اتفاق افتاده این بوده که در سال 2019 اون و یکی از دوستاش به یک قبرستانی توی تگزاس رفتن و شروع کردن روی یکی از این قبرها با لباس‌های کاسپلی رقصیدن.
که این کار باعث خشم جامعه کاسپلی شد و وقتی مردم بهش اعتراض کردن اون گفتش که از صاحب قبرستان اجازه گرفت. این ادعا باعث شد که سریعاً مدیریت قبرستان اینو تصدیق کنه و تهدید به دستگیری اسنو کنه. اما اسنو به جای عذرخواهی شروع کرد به مسخره کردن. همچنین ادعای وجود داره که او برای گربه‌های بیمار شروع کرده به جمع‌آوری مالی ولی تمام اون پول برای خودش گرفت. با وجود این همه حواشی، هلن و اسنو با هم دوستای خوب و صمیمی شدن. سبک زندگی اسنو اینجوری بود که همش در حال مصرف الکل و ماریجوانا بود و این رفتار خطرناک به هلن سرایت کرد تا جایی که باعث درگیری‌های شدیدی بین هلن و مادرش شد. در پاییز سال 2020 هلن وارد کالج اوبرلین در اوهایو شد. اما با شیوع کرونا کالج تعطیل شد و هلن به هیوستون اومد و رفت به خانه اجاره‌ای اسنو تا اونجا کلاس‌هایش رو به صورت آنلاین دنبال کنه. خانه اسنو دور از شهر بود و اسنو و همخانه‌هاش معمولاً شبشون رو با مصرف الکل و اینجور چیزا می‌گذروندن. با این حال هلن خیلی تلاش می‌کرد که اوضاع رو مدیریت کنه. اما همه چی در شب 17 ژوئیه سال 2021 تغییر کرد. هلن به همراه اسنو و 5 دوست دیگه‌شون توی خونه بودن و از بعد از ظهر در حال مصرف الکل بودن. پس از نیمه شب اونا مشغول دیدن سریال گاتام بودن. اسنو در ساعت‌های قبل ماریجوانا هم مصرف کرده بود. زمانی که اسنو به همراه دوستش توی گاراژ بود، کلت کمری دوست پسر سابقش رو اونجا دید و اونو برداشت و با خودش به مهمونی آورد. حدود ساعت 1 بامداد اسنو از صحرا از جیبش در آورد و شروع کرد با اون شوخی کردن. یکی از دوستای اسنو به شوخی به اون گفتش که بیا با این بریم شلیک کن. اما اسنو از سر رو بالای سر اون گرفت و بعدش هم پایین آورد. هلن که میخواست وارد این جمع بشه از اسنو خواست که به اون شلیک کنه و بهش گفت به من شلیک کن. اسنو به سمت راست چرخید، اسلحه رو روی سر هلن گرفت و به اون شلیک کرد. با وجود اینکه اسنو فکر می‌کرد اسلحه خالیه ولی اون خالی نبود. اسنو به طور تصادفی به سر هلن شلیک کرد و هلن روی زمین افتاد. پلیس و اورژانس سریع به صحنه اومدن. اسنو توی اظهاراتش به پلیس گفتش که فکر می‌کرده که اسلحه خالیه چون که دوست پسرش به اون گفته خشابشو درآوردن. اما این یک اشتباه رایج است چون که بعد از خالی کردن خشاب ممکنه یک دونه گلوله توی لوله اسلحه باقی مونده باشه. هلن به بیمارستان منتقل شد ولی هیچ فعالیت مغزی در اون وجود نداشت و متاسفانه 2 روز بعد در 19 ژوئیه سال 2021 از دنیا رفت. در ماه‌ها و هفته‌های بعد جزئیات اصلی مرگ هلن فاش نشده بود و همه توی کالج فکر می‌کردن که اون خودکشی کرد. اسنو به اتهام قتل غیرعمد بازداشت شد ولی فقط 2 روز بعد با وثیقه $20,000 از زندان اومد بیرون. و فقط بعد 3 هفته بعد از این ماجرا اسنو دوباره به تیک تاک برگشت و ویدیوهای کاسپلیش رو شروع کرد. ویدیوهایی که متاسفانه بعضیشون در مورد مخفی کردن یک جسد زندان رفتن و شوخی‌های اینچنینی بود. Gromit! Wake up, Gromit! Come on, Gromit! We've got to hide the body! There's no cheese and crackers in prison, Gromit! Now come on! Who will they believe? A man or his dog? 'Cause my insides are red, yours are too, and the red on my face. Feeling you're down and you're bleeding, my head is just reeling the red. Will you help me hide a body? Huh? Darling, it's all. But I know it's worth the cost. در اوت همون سال دادستان به دلیل نقض قوانین وثیقه مثل خاموش کردن ردیاب و اینجور چیزا درخواست لغو این وثیقه رو کرد. با علنی شدن این داستان در اکتبر موج شدیدی از اعتراضات و کامنت های منفی به راه افتاد و باعث شد که اکانت های خودش رو در فضای مجازی حذف کنه و از شبکه‌های مجازی ناپدید بشه. در صورت محکومیت اسنو به قتل غیرعمد ممکنه اون به 20 سال زندان یا حداقل 2 سال زندان و پرداخت $10,000 جریمه محکوم بشه. در نهایت هلن در 18 سالگی از دنیا رفت و بی‌پروایی اسنو باعث از دست دادن رفیقش شد. اما چیزی که از همه عجیب‌تر بود رفتار اون بعد از این حادثه شبکه‌های مجازی و خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. حتما اگر از این جور پرونده خوشتون میاد ما رو دنبال کنید و خدا نگهدار.